سلام و درود، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. توی این قسمت اومدیم ادامه ریگ به سبک کاتوتو انجام بدیم. توی این قسمت ریگش میکنیم و توی قسمت بعدی مشکلات ریگو برطرف میکنیم با توجه به تکنیکایی که بلدیم. بریم ببینیم چطوری میشه. خب قبل از هر چیزی تا من این دو حرفا رو دارم میزنم، شما لایک و سابسکرایب رو بزنید. اگه سابسکرایب نکردی ضرر میکنی، لایک هم فراموش نشه. خب باید بیایم چیکار کنیم؟ اگر ویدیوهای قبلی ما رو دیدی که میدونی که ابزار بون چیه و چطوری میتونیم باش شروع کنیم به استخوان بندی. اگر ندیدی کافیه که بیاین مثبت رو بزنی، بون رو بزنی و اینجا برات یک لایه جدید ایجاد میشه که لایه از جنس بون یا استخوان هستش. خب من این بون رو یک اسم بهش میدم. مثلا چه میدونم میذارم بد بوی، چه میدونم دیگه، من اسم براش زدم دیگه این وسط، حالا هر چیزی که هست. خب اینو زدم، میام یا کل اینو میگیرم، خب یا زیر مجموعه هاشو میندازم توی بد بوی. من کلشو میگیرم میندازم تو بد بوی. اینجا هم یه لایه وکتوری اضافه داریم که اصلا نیازش نداریم و پاکش میکنیم. بریم ببینیم قراره چیکار کنیم. قبل از هر چیزی ما باید بیایم استخونامون رو طراحی کنیم. خب ببینیم چطوری میخوایم استخوان طراحی. باید حتما روی این لایه استخوان باشین. اینجا ابزاری داریم به اسم ابزار اد بون، مثل اد پوینت هستش در واقع، ولی اینجا برای ما به جای پوینت استخوان میسازه. خب میریم و شروع میکنیم طبق همون چیزی که میدونیم. اول یه دونه برای کمرش ایجاد میکنیم. خب و دقت کنید دوستان، قانون این پرنت و این چیزا فراموش نشه. هر استخونی که کشیدیم میشه والد یا پدر استخون بعدی. خب یعنی الان استخون بعدی رو که من بکشم به هر طرفی، استخون قبلی میشه والدش. الان من یه دونه میکشم رو به بالا، میاد اینجاها. خب یکم زیاد کشیدم، بذارید اینجا بیارمش. من اینجا به نظر خودم خوبه. بعد بذارید ببینم سر و گردن از هم جداست یا نه. گردن توی بدنه فکر کنم. بذارید. خب درست. پس من این رو مقداری بلندتر میکشم و اینجا به نظرم اوکیه. استخون بعدی برای سر هستش و عرض به حضورتون کنم که میتونیم برای کلاه هم یه استخون در نظر بگیریم. مثلا من یه استخون اینجوری برای کلاه در نظر میگیرم، یکی از اینجا بیاد، یکی هم اینجا. خب اینم بس برای کلاه. استخون بعدی اگر بخوام برای دست استخون بکشم، باید از کجا بکشم؟ خب طبیعتاً باید بیام این استخون رو سلکت کنم که یعنی والد شمایی. الان در حال حاضر وقتی که انتخاب میکنی والد رو عوض میکنی. انتخاب کردم والد شمایی، دست رو از اینجا شروع میکنم کشیدن. یه دونه میاد اینجا، یه دونه میاد اینجا، یه دونه هم میاد اینجا. این یه دست. برای دست دومم به همین صورت والد رو مجددا انتخاب میکنم. من باکس رو خاموشش کنم که ببینم دست به چه شکله. خب روی لایه بونم حتما باشم. این یه دونه میاد اینجا، یه دونه میاد اینجا و یه دونه میاد اینجا. اینم از این. خب گزینه بعدی که وجود داره اینه که برای پاهاش باید بکشم. خب باید بیام والد رو مجددا عوض کنم. این میشه والد. خب والد که عوض شد، یه دونه میشه اینجا. یکم سعی کنید یه مقداری قوس بهش بدید اینجا. خب اینجا یه دونه میشه اینجا. خب و در کنارش یکی هم میشه برای پا. مجددا والد رو عوض میکنیم، میریم یه دونه اینجا، همون قوس رو دوباره بهش میدیم، یه دونه اینجا و طبیعتا یه دونه هم اینجا که برای این پا هستش. چه چیزی مونده که ما براش استخون در نظر نگرفتیم؟ نگاه میکنیم. به نظر من که هیچ چیزی نمونده و خب این باکس هم من ترجیحم اینه که خب یک استخون که براش در نظر نگیرم. طبیعتا این باکس رو فعلا وصل میکنم به استخون دستمون که کارمون راه بیفته. بعدن حالا براش تصمیم میگیریم. باکس رو فقط برای زیبایی کار گذاشتم، اگر نبودم که نبود. من این کار رو انجام دادم.
مان چیه؟ من من این کار انجام دادم و عرض به حضورتون کنم که حالا میخوام بیام ببینم در حال حاضر اوضاع چطوریه. روی لایه اصلی استخونم وای میسم، ابزار مانیپولیت رو برمیدارم و شروع میکنم تکون دادن. خب دست رو تکون میدم، میبینیم که اصلا اوضاع خوب نیست. خب چی کار باید کرد؟ باید بیایم همه استخونا رو انتخاب کنیم، یک مقدار استرنجش رو کم کنیم، ببینیم حالا اوضاع چطور میشه. خب اینجاها این حدود. خب الان طبیعتا یک مقدار اوضاع نرمالتر شده ولی بازم مشکلات وجود داره. پس برای این کار میام استخونا استرنجشون رو کلا کم میکنم که موقع تکون دادن الان دیگه هیچی تکون نمیخوره. حالا چیکار میکنم؟ میام هر استخون رو بایند میکنم. ما توی سری قبلی از بایند پوینت استفاده میکردیم ولی اینجا از بایند لیر استفاده میکنیم. چطوری؟ بریم با هم دیگه بریم. دیگه از روی لایه استخون میایم کنار، کاری با این نداریم. خب میایم کجا؟ میایم روی تصاویری که داریم. آقا کلاه عزیز، عزیز دل من، خب تو لایه چیه؟ ببخشید من اینجا یک استخون اضافه کشیدم، حواسم نبود. نیازی نداره و پرنت اینو برم من نگاه کنم. ببخشید من یک بار این استخون از اول نگاهش میکنم، بعد اینو به عنوان والد انتخاب میکنم، استخونم رو اینجوری میکشم. خب حالا بیام به چیکار کنم من الان؟ خب الان میام کلاهمو انتخاب میکنم، یک ابزار اینجا به اسم بایند لایر اضافه میشه. بایند لایر وقتی روی اینم انتخاب کنم، کلیک کنم اینجا، میگه آقا این کلاه شد مال این. خب ابرو، میگه ابرو کجا باشه؟ میگم ابرو که مال صورته، پس استخون سر. چشم مال صورت و استخون سر. دهن همینطور. سر خب خودش همینه. مچ، خب کدوم مچه؟ نگاه کنیم اینه. خب میشه این. کتف دست، کدوم دست؟ این، پس میشه این. کتف دست جلو اینوری چیز کف دسته، ببخشید، میشه این، میشه این. باکس، خب باکس رو من گفتم فعلا میدم به یکی از اینا، پس باکس رو میدم به همین دست فعلا. کف دست پشت که طبیعتا اونه. بدن طبیعتا وسط، ببینیم اشتباه نشه یه موقع گذاری ها. مچ دست پشت طبیعتا زیر باکس من ببینمش، بله میشه این. کف دست پشت، کتف، ببخشید من دارم اسمش رو، کتف دست پشت اینه. کفش جلو، ببخشید کفش جلو اینه. کفش پشت، بذارید همیشه چک کنید، مثلا اسم رو اشتباه داریم میخوندیم، من الان 3 بار همینجا اسم رو اشتباه خوندم. پا جلو اینه، ببینید. پا پشت طبیعتا اینه. ساق پای جلو و همچنین ساق پای پشت. الان میخوام کاراکترمو حرکت بدم ببینم اوضاع از چه قراره. این دستشه، این پاش، سرشه، این کلاهشه. ببینید من استرنج کلاه رو هنوز کم نکردم، بهتره که استرنج کلاهم، ببخشید استرنج کلاه رو کم کنم. ما هیچ استرنجی نیاز نداریم الان. خب این سرش، دستا، بدن و پاها همه چی داره مناسب کار میکنه. ولی خب اشکالاتی رو دارید توی کار شما میبینید دوستان، اشکالاتی رو دارید میبینید. این اشکالات بعضی موقع ها با یه سری کارهای جزئی برطرف میشه، بعضی موقع ها نیاز داره از ابزارهایی مثل مش استفاده کنیم. همون مش که انقدر در موردش از من سوال میپرسید که خب چجوری باید کار کنیم، اشکالش کجاست فلان، هر چیزی که در مورد مش قراره براتون سوال پیش بیاد، یکی از کاربردهای بسیار رایجش رو توی جلسه بعد قراره با هم دیگه مطرح کنیم و این ریگی که انجام دادیم و با استفاده از مش کردن اشکالات اصلیشو برطرف کنیم. ببینید دوستان الان میبینید این باکس توی این دسته، پس باکس دیگه چسبیده، این باکس رو بخواد پرتش کنه هر چیزی با این دست میتونه استفاده کنه. کاراکتر شما الان خیلی ساده ریگ شد ولی اشکالات خودشو داره. حالا یه سری از اشکالاتشو همین الان قرار برطرف کنیم با هم دیگه و بریم که ببینیم چی هستن. گردن این که نباید اینجوری بچرخه، پس میایم چیکار میکنیم؟ میایم لایه‌شو انتخاب میکنیم و انگل کانستریس بهش میدیم. مثلا میگم آقا تو از اینجا تا اینجا بیشتر نمیتونی تکون بخوری، تلاش نکن،
میام تست میکنم. میبینید الان رو به عقبم زیاد داره میره، بازم درستش میکنم، میگم آقا رو به عقب نه این چون میشه 45. خب رو به عقب آقا تهش همین، من نمیخوام بیشتر از این بری عقب. نکن اینجوری. میبینی این کاراکتر دست من خب مثلا اینجا یک سری زاویه داره، خب مثلا میگه این تا اینجا مگه میشه دست مثلا رو به این ور برگرده؟ بله بعضی نرم استخوان دارن برمیگردن، ولی من توی مدرسه داشتیم زمان قدیم یه بنده خدای ما اومدیم برامون یه حرکتای نمایشی انجام میداد، اصلا باورم نمیشد این دستو برمیگردن رو به عقب. چی دارم میگم وسط آموزش؟ توهم زدم. این رو انتخاب میکنم و اینم بهش یک محدوده حرکتی میدم، میگم آقا از این بیشتر نری عقبا، نمیشه که. خب بیا این تا اینجا درسته، از اینجا به عقب‌ترم نمیره، تازه جلو رفتنش هم یه مقدار اضافی، عقب رفتنش کم 35 میشه، اینم میشه 60. خب الان عقب رفتنش اینجا کافیه، جلو رفتنش هم همینجا بسه. خب این از این. برای کتفش هم به همین صورت اینم همین کار انجام میدیم، محدوده حرکتی ایجاد میکنیم برای همشون. خب اینم همینطور. اینجا شد چند و چند؟ اینجا شده 35 60. اینجا هم رو به عقب میشه 35 و رو به جلو هم میشه 60. اوکیه. دست این قسمت هم ببینید ما با این کارهایی که داریم انجام میدیم داریم این اتفاق رو رقم میزنیم که حرکت بیخود و اضاف نداشته باشیم توی کارمون. خب اینجا گذاشتم منفی 20 50، اینجا هم به همین صورت باید یک همچین عددایی رو، مثلا اینجا باید رو به این ور منفی 50 میشه، این ورش میشه 20، یعنی رو به عقب دیگه حرکت زیاد نشته باشه. الان یک بار دیگه با هم دیگه چک کنیم. مثلا ببینید دست نگاه کنید، محدوده حرکتیش بهتر شد، اینجا هم محدوده حرکتیش حتی این دست جلو هم باز بهتر شد. خب نکته باکس اومد توی اینی که مثلا من دستم اگه بیارم بالا، ببینید دستم بیارم بالا، سر و با دست داره همه چی با هم دیگه به هم میریزه. نگاه کنید دست من باید بتونه بیاد جلوی صورت من، پس باکس میاد جلوی سر و دهن، اصلا کلا باکس باید بره بالا، دستا هر دو باید بره بالا. دوستان اینا چیزایی که توی ریگ باید رعایت کنید. مثلا بذارید ببینم من کتف دست جلو خب باید بره بالا، مچ دست جلو بره بالا، عرض به حضورتون کنم که مچ دست جلو باز بره، مچ دست پشت حالا ایبم نداره، مچ دستش باید بیاد پایین، ببخشید دوستان میکنم این زیره، ولی کف دست کتف دست پشت رو کنم کفش جلو کفش پشت. بذارید ببینم من چی، کف دست جلو اینه باید بیاد بالا. خب ولی روی باکس نباید برم، همش باید زیر باکس باشه فکر کنم. بذارید نه این رو باکسه، کتف دست جلو رو باکسه، کتف دست پشت دست جلو آره و مچ دست جلو اینا رو باکسن. خب و این مچه میره روی این یکی. الان یه بار دیگه من چک کنم ببینید و این درست، الان درست. ببینید این حرکت برای اون یکی دستم همینه، یعنی فرق نمیکنه. من الان اینا رو نمیام همه چی رو انجام بدم توی یه مرحله برای اینکه وقت آموزش الکی گرفته نشه. پا به چه شکل؟ پا هم مثلا میگم این که پا رو به این ور که زیاد باز نمیشه، چقدر محدوده حرکتی باید براش بذاریم. مثلا میام اینو روشن میکنم میگم آقا اینقدر بیشتر رو این ور باز نشو، رو به جلو هم اینقدر بیشتر نرو، مثلا از منفی 15 تا منفی 25. خب تو هم همینطور آقای پای منفی 15 من اینم میشه 25. خب استخون اینجا شما هم محدوده حرکتی داری، تو که نمیتونی رو به جلو که خمشی، پس رو به جلو محدودیتت انقدره آقا 5 یا 0 هستن، رو 0 هستن، نه دلیل نداره رو جلو شما بری هستن، شما اینجا هم میشه رو به 0. خب و بذارید ببینم من اشتباه نکردم، نه درسته. خب اینم از این درسته، پس اینم محدودیتش درست شد، اینم که نمیتونه 180 درجه به چرخه. خب پس شما محدودیت بهت میخوره و محدودیت یه مقدار رو به عقب که زیاد نمیتونی بری، اینقدر بیشتر نمیری، رو به جلو هم تا یه حدودی، تو هم همینطور رو عقب زیاد نمیتونی بری، خب
یه مقداری رو به جلو هم کم و بیش همینطور. ببینیم الان چی شد کاراکتر ما. اینجا هم داره الکی زیاد میچرخه. اینجا که درست شد بذارید اینم برطرف کنیم مشکلشو. آقا شما که کمرتون تا چقدر میخواد؟ رو به عقب که زیاد نمیتونید برید، رو به عقب یه ذره نهایتا. بذارید رو به جلو اول درست کنم. رو به جلو میتونه تا یه حدودی بیاد. خب مثلا من تا اینجا بهش اجازه میدم، بعد الان چکش میکنم. رو به عقبم تهش همینه دیگه. بیشتر از این که شما چقدر میخواید. اگه رفت ورزش کرد کاراکترمون، ما یه اجازه بیشتری هم بشید. من نهایتا 15 بهش میدم. این تا اینجا میتونه بیاد، رو به جلو هم تا این حدود میاد. و اشکالاتی هم که وجود داره راجع به جلو اومدنش، اولا که به نظرم رو به جلوش هم تا اینجا بسه، پس یه مقدار اینو تغییرش میدیم. خب و اشکالاتی هم که توی همین محدوده ها وجود داره رو باید برطرف کنیم. الان ببینید کاراکترمون داره درست کار میکنه. مثلا این پا انداختنشو، این حرکتای پاشو، همه رو داریم درست چک میکنیم با هم دیگه. اینم محدوده حرکتی کفشاشو، دستاشو، این یکی دستا و اینم سرشه. خب یه سری مسائل وجود داره راجع به بون استرنج. مثلا کجا به کار میاد؟ مثلا بون استرنج رو من میارم اینجا یک کوچولو زیادش کنم. مثلا ببینید بعضی موقع بون استرنج خب میاد مثلا کمک میکنه به نرمی استخوان که الان توی این کاراکتر زیاد کاربردی نداره واقعیتش. توی کاراکترهایی که یکم فضای بازتری دارن خب باعث میشه این مثلا میگم برای نمونه من توی جلسه بعدم سعی میکنم اگه شد وقت داشتیم یه کاراکتر باش مثال بزنم. یک دست صافی داره، دسته اینجوری جدا جدا نیست. خب موقعی که داریم تکونش میدیم این دسته از وسط دو نصف میشه، میشکنه. خب و میایم با استفاده از بون استرنج مشکل رو حلش میکنیم که توی این جلسه ما چیزی نداریم که بهش برسیم بون استرنج. ولی خب الان اشکالات حرکتی وجود داره. نگاه کنید این پا داره میزنه بیرون، اینم داره میزنه بیرون. دست ما نگاه کنید این داره میزنه بیرون، اینا داره اینجا جدا میشه، هستن یه جور بدی داره میشه. خیلی از اینا، خیلی از این اتفاقاتی که داره میفته و مثلا خوب نیست رو ما باید توی جلسه بعد برطرف کنیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر از آموزش خوشتون اومد حتما این کارو انجام بدید و سوالی دارید توی کامنت ها بپرسید. توی جلسه بعد با استفاده از ابزار مش میریم سراغ یک برطرف کردن اشکالات روی حرفه‌ای. خدا نگهدار.